ما به حمدالله در جمهوری اسلامی توفیقاتمون در تقرب به قرآن کم نبود. ما از قرآن خیلی دور بودیم. ما در دوران طاغوت، در دوران حکومت طاغوت در این کشور قرآن به کلی مهجور بود. مدارس ما، مدارس کودکان، مدارس بزرگسالان، دبیرستانها، دانشگاهها، در اونجاها از قرآن هیچ خبری نبود. در جامعه ما از قرآن خبری نبود. جلسات قرآنی وجود داشت، مهجور بود. نمونه هاشو در تهران، در مشهد، در جاهای دیگر بعضیا رو از نزدیک دیده بودیم، بعضیا رو هم شنیده بودیم. مهجور بود. یه عده‌ای می آمدن، یه قرآنی تلاوت میشد و تمام میشد میرفت. حفظ قرآن، انس با قرآن، تلاوت دائمی قرآن، نشر معارف قرآن، این چیزا وجود نداشت، خیلی کم. انقلاب ما رو به قرآن نزدیک کرد، با قرآن آشنا کرد. امروز مفتخریم ما به این که علاقمند به قرآنیم، مشتاق به قرآنیم. مفتخریم که جوانهای ما علاقمند به قرآنن. امروز هر جایی تو این کشور، تو هر یک از شهرها یک جلسه قرآنی اعلام بشه، هجوم جوانها به اون جلسه فراوان خواهد بود. میبینید جلسات رو، میبینید جلسات قرآن رو در همه شهرها، در همه محافل میرن، هجوم میارن، میشنون، مینشینن. اینها چیزایی است که به برکت انقلاب رخ داده است، به برکت اسلام رخ داده.